درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. شمی رو که امروز میخوام بهتون آموزش بدم شمع مروارید دستساز هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع امروز که میخوام شمع مروارید دستساز بهتون یاد بدم، یه سری از وسایل اولیه هستش که دوستان بهتون معرفی میکنم. از کاتر یا از چاقو میتونید استفاده کنین برای برداشتن پارافین از سطح صفحه سیلیکونی. صفحه سیلیکونی رو پهن میکنیم و بعد خوب با دستمال کاغذی و پارافین مایع سطحش رو تمیز میکنیم. یه سری ظرفای تزئینی برای این شمع هست که میتونین از این ظرف صدف استفاده کنین، تو بازار هست. از وسایل شمعسازی میتونین تهیه کنین. این ظرف جار هم هست. چند نمونه ظرفایی که میتونین توش درست کنین و تزیین کنین بهتون نشون میدم. یکی هم این ظرف هست که بهتون یاد میدن چطور تزیین کنین. مروارید سفیده، پس رنگ سفید میخوام درست کنم. بعد از اینکه درست کردم رنگ کرم دارم که کرم صدفیه، حالت صدفی صورتی هستش که نوشته کرم قرمز، یعنی در واقع رنگ های پودری هستش که برای تزیین استفاده میکنیم. داخل این ظرف جار میخوام تزیین کنم، میتونین از اکریل یا میتونین از ورق طلا استفاده کنید. پارافینی که میخوام ذوب کنم پارافین اسپی وکس هست دوستان، چون این باید حالت مروارید بشه و گرد بشه، به خاطر همین باید از اسپی وکس استفاده کنین یا از پارافین گل. پارافین گل رو وقتی شما ذوبش کردین روی صفحه سیلیکونی پهن کردین، زمانی که گرم هست میتونین بردارین، چون سرد بشه حالت شکننده میشه. اما اسپی وکس زمانی سردم بشه انعطافشو داره. برای تزیین این ظرف جار من گفتم که با ورق طلا و با یا اکریل میتونین تزیین کنین، پس میتونین از پارافین ژله‌ای هم کمک بگیرین. حالا برای شروع کار اسپی وکس رو میذاریم به طریق بنماری که ذوب بشه. اسپی وکس رو ذوب کردم، ریختم داخل لیوان کاغذی. حالا بهش رنگ سفید اضافه میکنم. خوب هم میزنم اینو. حالا روی صفحه سیلیکونی پهنش میکنم. صفحه سیلیکونی رو قبل از اینکه استفاده کنین حتما با دستمال کاغذی و پارافین مایع تمیزش کنین. خب حالا من اسپی وکس رو از سطح این صفحه سیلیکونی جدا میکنم. با این کاتری که دارم روش برش رو انجام میدم. حواستون باشه که زیاد عمیق نزنین که صفحه سیلیکونیتون رو پاره کنین. بستگی به مرواریدتون داره. اگه مرواریدتون میخواین ریز درست کنین و کوچولوترش میکنین. ببینین الان این اسپی وکس کاملا خوش شده و حالت انعطاف داره. این راحت میتونین انگشتون رو میبرین زیرش، حالت دایره فرم به این صورت مثل یک اندازه یه دونه نخود اینو گردش میکنین. وقتی که اینو با انگشتتون خوب ورز دادین مثل خمیر تو دستتون میچرخه. نگاه کنید اینجا رو. بعد میذارین کف دستتون با این انگشت اشاره به این صورت گردش میکنین. این الان این اندازه‌ای شد و گرد. حالا دوباره همین اندازه بر میدارم، اینو ما بین انگشتام خوب نگاه کنین، اینو بازش میکنم دوباره ببینید. به این صورت میبرم دایره، یعنی این حالت هلال بالا باشه و اضافاتش بیر قسمت پایین به این صورت. خوب نگاه کنید زیرشو. دوباره این حالت رو کف دستم انجام میدم. میتونین اینو یه مقدار شکل بدین. به چه صورت؟ این حالت گرد که در اومد ما به دو تا انگشت نگه دارین، یه طرفشو یک مقدار تیزش کنین، این قسمت رو با این انگشت فشار بدین. به شکل‌های مختلف میتونین اینو درست کنین و آماده کنین، به تعداد زیاد بذارین کنار. پس مرواریدا رو میتونین هم اندازه، یعنی هم شکل گرد و هم شکل‌های دفرمه
در بیارین. اندازه های ریز و درشت، یعنی اگر الان این اندازش متوسطه میتونین هم از این ریزتر و هم میتونین یه ذره از این بزرگتر هم درست کنین. حالا یه مقدار از اینو برمیدارم، مروارید ریزتر میخوام درست کنم. ببینید ریز، وقتی میخواین ریز یا درست کنین، اندازه این اسپی وکس رو که میخواین بردارین کمتر میشه دیگه. دارم حالا ریز هست، شما میتونین خوب ببینین چون میره ما بین انگشتا و پنهان میشه. این الان ریزش رو دوباره نشون میدم. مثلا الان از همین قسمتش اینو دور نمیریزیم، همینو استفاده میکنم، به این صورت گردش میکنم، میزنم قسمت پایین. این خاصیت نرمیش و انعطافش انقدر زیاده که راحت میتونین اینو شکلش بدید. اسپی وکس ها رو مروارید درست کردم، اینجا گذاشتم. اندازه های بزرگم درست کردم که الان بهتون میگم میخوام چیکار کنم. شما میتونین این مروارید ها رو به صورت گندمی، ما مروارید های گرد و گندمی هم داریم دیگه. گرد که به همین صورت، دفرم هم که بهتون گفتم. حالا اگه بخواین حالت گندمی درست کنین، اینو یه مقداری باید وقتی گردش میکنین یه حالت به این صورت عقب جلو کنین، قسمت بالا و پایینش کار کنین، این حالت بیزی شکل کشیده در میاد. حالا یه چیز دیگه هم که میخوام بهتون یاد بدم، یه شکل دیگه از مروارید به این صورت هستش که اینو به همین صورت گردش میکنیم. یه کوچولو از حالت گرد در میاریم و حالا این قسمتش رو نگاه کنید، قسمت وسط این مروارید رو در نظر بگیرید با کاتر یا حالا با پشت چاقو قسمت وسطش یه خطی بنداز. این حالت ببینیم به این صورت عقب جلو، یه مقدار عمیق، ولی چون این کاتر حالت تیز داره فقط اینو نصفش نکنه که یه شیاری بندازه بهش. مرواریدا حاضر شدن اینجا. حالا مرحله به مرحله دوستان میریم جلو. مرحله بعدی این هستش که یه مقدار از این رنگ پودری صدفی رو من رو کف دستم میذارم و حالا مرواریدها رو به این صورت کف دستم میغلطونم و صدفیش میکنم. همه رو به همین صورت باید انجام بدیم. شما میتونین هم به این روش اینو به این صورت صدفیش کنین، هم میتونین توی ظرفی این پودر رو بریزین و این مرواریدها رو که درست کردین داخل اون بغلطونین. البته حالت باید باشه که بهش بچسبه و آزاد نباشه، یعنی ظرف مقدار بازتر باشه که کاملا این پودر صدف بهش بچسبه. خب ابتدا تزیین داخل این ظرفجا رو بهتون یاد میدم. پارافین ژله‌ای رو به طریق مستقیم رو حرارت، نه به طریق بنماری ذوبش کردم.
حالا این نخ فتیله رو که آماده کردم، میشه فتیلم بهش نصب کردم. اینو چسب میزنم و به قسمت وسط ظرفم میچسبونم. این با یه وسیله خوب فشار بدین که خوب بچسبه، سفت بشه. مرکز ظرفتون بچسبونید. حالا داخل این پارافین ژله‌ای هم میتونین دوستان اکریل بریزین، هم میتونین ورق طلا. تیکه تیکه میکنم اینو و میریزم داخل این پارافین ژله‌ای. این ورق طلا با همین حالتی که من دارم این کار رو انجام میدم خوب ریز ریز میشه. حالا میریزم داخل این ظرف جار. تا این اندازه من پارافین ژله‌ای رو با ورق طلا قاطی کردم، ریختم داخل ظرف جارم. حالا این قسمت وسطش رو با نگهدارنده این قسمت رو فیکس میکنم. منتظر میشم، بهش زمان میدم که کاملا خودش رو ببنده و سفت بشه. حالا برای مرواردهای بزرگ اینجا میخوام یه کاری رو بهتون یاد بدم. ببینید این مرواردهای بزرگی که درست کردیم، به وسیله یه سوزن اینو بهش حرارت میدم. قسمت وسط این مروارید رو در نظر بگیریم و یه سوراخی ایجاد کنیم. این حفره باید به اندازه‌ای باشه که این فتیله بتونه بره داخلش. ببینین اینو حفره رو ایجاد کردم و فتیله رو از این ور در میاد و قسمت بالای کارتون رو به این صورت قیچی کنید. مرواردهای درشت رو که درست میکنین حتما این کار رو باهاش انجام بدین، یعنی براش فتیله گذاری کنید. هر تعدادی که مروارید درست کردین، الان مثلا این چند تایی که درست کردم و من میخوام فتیله بذارم. مرواریدهای بزرگ و فتیله هاشو گذاشتم. خب الان اول این ظرف جا رو من تزیین میکنم. اضافه پارافین ژله‌ای رو برداریم، وقتی خوش شد تمیز کنیم. ابتدا بلندی فتیله رو من کوتاه میکنم و بعد حالا این مرواریدها رو روی این تزیین میکنم. مرواریدهای ریز و درشت رو روش میذارم. حتی بعضی از اینا هم که گفته بودم حالت دفرم رو درست کنیم، وقتی که پودر صدف میزنیم خیلی خوشگل میشه. و یکی دو تا از این مرواریدها هم که من فتیله گذاشتم میتونم در طرفین جاگذاری کنم. وقتی که شما فتیله وسط رو روشن میکنین، این فتیله هم میتونین روشن کنین و ازش لذت ببرین. حالا مرواریدا رو که درست کردیم، یکی تو ظرف جار بهتون یاد دادم تزیینش رو که میتونین اینجوری تزیین کنین که خیلی خوشگل میشه، مثلا وقتی که روشن میکنین سوختش بسیار زیباست. هم میتونیم تو ظرفایی که مثل این ظرف صدف یا از این ظرفا باشه، یا حتی توی از این گلس‌های بستنی خوری هم باشه، میتونیم تزیین کنیم مرواریدا رو. برای این ظرفا شما دیگه این مروارید رو به همین صورت میریزین داخلش. اول مرواریدهایی که فتیله ندارن رو میریزین. اول قسمت این وسطش، یعنی وقتی مرواریدها رو شما ریختین قسمت وسطش رو باز کنید. قسمت ته این مرواریدتون رو یکم حرارت بدید. وقتی که حرارت دادین قسمت وسط ظرفتون حالت ایستایی داشته باشه بذارین. به همین ترتیب بقیه هم به همین صورت.
حرارت میدین و قسمت کنارهاش به این صورت اطرافش میذارین که بمونه. اینم از آموزش مروارید دستساز که توی 2 تا ظرف براتون تزیینشو گذاشتم دیگه، جار و یکی هم صدف بزرگ. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع مروارید هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا این ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.